خستگی از تنم رفت وقتی رفتم سمت هدفم. به خودم قول دادم ادامه بدم حتی اگه چند هفته است مریضم و کمرفم. ریتم و قافیه هامم سندن پیگیر لحظه هام. چی دستگیرم میشه از ورق زدن زندگی به عقب؟ هیچی پوچه مثل بوی خونه میپیچه رو زبونم و میکنم من دودش. کورم کرده لذتای تومه نشون نمیده چه چیزی تومه. عصبی درگیر فاصله پرش من اندازه کوهه. چرخش زندگی عرابه بوده برام دیر رسیدم به چیزی که میخوام. دور ازم کلمات گنگه برام دور برام دیگه لونه زدم. بگو چیکار میشه کرد؟ خاک گرفته قبلا رو. سیگار میشه پرتم تلخ ترک سیاه میشه رنگات. سخت نه پرتاب سنگا سمت در تاخته شد یه مرد کل شق خسته تر از صرفشم. و هر شب کاغذم منو پرد کرد تو رویام. و هرچند هنوزم هستم منم هرچند هنوزم هستم و می جنگم براش. سخت‌ترین درد هم بی دردن برام توی بیابون کبیر بی سرپناه. دنبال چیم؟ فرصت و بیرنگ قدرتم تیرن کمونه کلماتم بیراهه میرفت و تنها کسی که مون سیگار پیشم. منم قبل از این که سیاه شه چشمم کم رنگ بود. یه چند خط خوند و دستم و گرفت و پر زد دور دستا. کم کم نور تابید و فرق کرد روز الان دستم خوند. تمام کلماتو حرف زد خوب.